زمستان هم گذشت، فصل بهار شد. روان یک مادر سوی مزار شد. گریسته از فراق داغ فرزند، نشسته روی قبرش بی مدار شد. خدا را مادری زار زاره می کرد، روانه آب چشمش ناله می کرد. بیا باره بیا گفت جگربند، به دستش خاک قبرش ماله می کرد. ذکرهای خدا حیران می ماند، سرش خم سوره قرآن می خواند. ندیده روی فرزندش دوباره، به قلب خسته‌اش ارمان می ماند. به خانه بازگشت با دیده تر، خیال روی فرزند کرده در سر. بگفت هیچ کس نبیند داغ فرزند، که این درد بی‌دوا از بهر مادر، که این درد بی‌دوا از بهر مادر.